از نظر من هیچ پروژه‌ای بهتر از پروژه گیم سمپل پراجکت نیست در حال حاضر. چرا؟ چون اول از همه نزدیک سلام، خوش اومدید به یک ویدیوی دیگه از مجموعه ویدیوهای Unreal Engine به فارسی. Game Animation Sample Project. قطعاً اسم این پروژه رو تا امروز شنیدید. این پروژه حدوداً 1 سال پیش توسط اپیک عرضه شد و در واقع اپیک میخواست با عرضه کردن این پروژه قدرت سیستم موشن مچینگ خودش رو نشون بده که به قول خودشون پروداکشن ردی بود و میشد توی صنعت هم ازش استفاده کرد. موشن مچینگ چیه و چیکار میکنه در ادامه دربارش توضیح میدیم، ولی چیزی که در رابطه با این پروژه خیلی هیجان انگیزه اینه که این پروژه بالای 500 انیمیشن در واقع ریالیستیک داخلش هست و شما میتونید از این 500 تا انیمیشن به هر نحوی که بخواید استفاده کنید. حالا این 500 تا انیمیشن توی ریلیز اولیش بود، توی آپدیت بعدیش که روی ورژن 5.5 آنریل در واقع ریلیز شد، این تعداد انیمیشن به 800 تا انیمیشن رسید و یه چیزی حول و حوش 1000 تا کمتر از 1000 تا انیمیشن توی این پروژه هست. این پروژه یک سیستم لوکوموشن در واقع بیس هست. از بیس منظورم بیسیک نیست، چون بسیار سیستم پیشرفته و پیچیده‌ایه، ولی چیزی که ما امروز می‌خوایم درباره‌اش صحبت کنیم اینه که تیم‌های ایندی و دیولپرهای مستقل مثل خود من به جای اینکه بخوان ساعت‌ها، روزها، هفته‌ها صرف ساختن سیستم لوکوموشن خودشون بکنن، میتونن از این پروژه به عنوان بیس کارشون استفاده کنن. بسیار پروژه یوزر فرندلی هست و اکثر نودها، متغیرها، فانکشن ها رو برای شما اکسپوز کردن و شما میتونید بهشون دسترسی داشته باشید. بسته به نیاز خودتون میتونید کد رو ریفکتور کنید و در ادامه یک نگاهی بهش میندازیم ببینیم پروژه دقیقاً چیه و چی کار میکنه. برای ساختن یک پروژه گیم انیمیشن سامپل وارد لانچر اپیک گیمز میشیم. از تب لایبرری، از قسمت فاب لایبرری تایپ میکنیم گیم انیمیشن سامپل، create project، صبر میکنیم تا پروژه ایجاد بشه. حجم اولیه پروژه حدوداً 5.5 گیگابایت هست، اما پروژه به این دلیل سنگینه که چند تا کاراکتر در واقع هایپر ریالیستیک توش هست با کلی در واقع دیتیل توی کاراکترها و اون کاراکترها هستن که حجم پروژه رو سنگین کردن. ما میتونیم در ادامه این کاراکترها رو حذف کنیم و پروژه رو سبک‌تر کنیم. بعد از اینکه پروژه رو ایجاد کردیم، پروژه رو باز میکنیم. اولین چیزی که میبینیم در واقع دیفالت لولی هستش که توی پروژه برای ما به صورت پیش‌فرض ایجاد شده. من اگر دکمه پلی رو بزنم، این منیکن مخصوص این پروژه هست که در واقع اسمش رو گذاشتن UEFN منیکن. از این پروژه توی بازی فورتنایت به صورت کاملا بیزینسی داره استفاده میشه. پروژه شامل یه سری پارکورهای نه خیلی ساده ولی خیلی متوسط، ساده تا متوسطه. شما میتونید منتل کنید، میتونید والت کنید و میتونید از روی سطوح بپرید و میشه به عنوان یه بیس خیلی خوب برای بازیتون، حالا چه به عنوان اول شخص چه به عنوان سوم شخص استفاده کنید. پروژه به قصد سوم شخص ساخته شده، اما راهکارهایی هستش که پروژه رو تبدیل به اول شخص هم بکنید. خب حالا اول از همه میریم سراغ کانتنت فولدر. کانتنت فولدر اگر باز کنید، خب فولدر آدیو که زیاد مهم نیست بهش بپردازیم. فولدر بلوپرینت رو خیلی باش کار داریم. فولدر کاراکتر رو اول از همه باز میکنیم، میریم توی UEFN mannequin
فولدر انیمیشن و موشن مچینگ دیتا. وقتی موشن مچینگ دیتا رو باز میکنید میبینید که یه سری فایل هایی به اسم با پیشبند CHT که در واقع مخفف chooser table هست، توی پرانتزم اگر توجه کنید نوشته که chooser table. این chooser table ها چی هستن؟ اینا در واقع یه پوز سرچ هستن. پوز سرچ ها میان چیکار میکنن؟ سیستم موشن مچینگ آنریل انجین 5/4 به بعد که به صورت پیشرفته و پروداکشن ردی معرفی شد چیز جدیدی نیستش. موشن مچینگ توی ورژن‌های قبلی آنریل انجین هم بوده، اما چه کمپانی اول از همه با ایده موشن مچینگ وارد بازار شد؟ فکر می‌کنم اگر اشتباه نکنم سال 2015 یا 2016 کمپانی یوبی سافت اول از همه اومد و اسم موشن مچینگ رو آورد و سیستمی رونمایی کرد که این سیستم به صورت کاملا داینامیک میاد و توی هر ثانیه یا توی هر لحظه یک فریمی از یک انیمیشنی رو از داخل یک دیتابیسی که اینجا شما میبینید ما این دیتابیس ها رو داریم، میاد یک فریمی از یک انیمیشنی از داخل یکی از دیتابیس هاش برمیداره و به تناسب اون لحظه اون فریم از انیمیشن رو کاملا مچ و منطبق بر اون لحظه از حرکت کاراکتر تشخیص میده و میاد اون رو پلی میکنه. این سیستم موشن مچینگ آنریل انجین هم دقیقاً به همین صورت کار میکنه. ما یه سری دیتابیس داریم، یعنی ما دیتابیسی از انیمیشن هامون باید بسازیم. مثلا من اگر یکی از این دیتابیس ها رو باز کنم میبینیم که انیمیشن های مربوط به کراوچ یا راه رفتن به صورت نشسته نیمخیز همشون توی این دیتابیس قرار داده شدن. حالا این دیتابیس ها کجا استفاده میشن؟ این دیتابیس ها میان و توی چوزر تیبل های ما استفاده میشن بسته به شرط هایی که براشون میذاریم و در واقع موقعیت هایی که براش تعریف میکنیم. میایم دیتابیس ها رو تعریف کنیم توی چوزر تیبل ها، میگیم که مثلا اگر موومنت مود من این بود یا اگر حالت استنس من این بود یا اگر موومنت استیت من این بود و به عنوان مثال گیت من این بود، فلان انیمیشن رو از این دیتابیس پلی کن. خب کلیت موشن مچینگ دقیقاً به همین صورته. یعنی ما اول یه شمای کلی یا اسکیما برای دیتابیسمون میسازیم و بعد از اینکه اسکیما رو ساختیم میریم دیتابیس رو بر مبنای همون اسکیما تولید میکنیم و وقتی که دیتابیس رو ساختیم میایم چوزر تیبل ها رو معرفی میکنیم و این چوزر تیبل ها توی انیمیشن بلوپرینت ما در نهایت استفاده میشن. یه توضیح من اینجا بدم، اینکه خودتون سعی کنید و سیستم موشن مچینگ خودتون رو بسازید خیلی عالیه، اما این سیستم موشن مچینگ آنریل انجین یک بدی که داره اینه که داکیومنتیشن خیلی قوی واسش وجود نداره. یعنی چی؟ یعنی شما اگر بخواید رجوع کنید به مستندات اپیک گیمز و داکیومنتی در رابطه با سیستم موشن مچینگ بخواید پیدا کنید فقط یک صفحه وب پیدا می‌کنید و چیز خاصی دربارش توضیح داده نشده. امیدوارم که در آینده داکیومنتیشنش هم قوی تر بشه و هر چیزی که ما تا الان میدونیم در رابطه با موشن مچینگ همش رو مدیون کامیونیتی آنریل انجین هستیم. توصیه من اینه که شما از همین سیستم گیم سامپل پراجکت میتونید به عنوان بیس استفاده کنید و اصلا کار نداشته باشید که زیر لایه های این سیستم چی داره میگذره، چون این سیستم بسیار بهینه‌ای هستش. اختلاف نظر در رابطه با سنگینی این سیستم خیلی زیاده. مثلا یکی از این نقدهایی که به سیستم موشن مچینگ وارده میگن که آقا ما باید یه عالمه دیتابیس تعریف کنیم، واسه حالتهای مختلف باید دیتابیس تعریف کنیم و تعداد انیمیشن های مورد استفادهمون خیلی زیاد میشه. این درسته. یکی از نقطه ضعف های موشن مچینگ اینه که ما
واسه هر حالتی که شما فکر کنید ما انیمیشن لازم داریم و واسه اینکه سیستم لوکوموشنمون خیلی ریالستیک تر و خیلی روونتر و واقعی تر دیده بشه. اما یه چیزی رو ما در نظر نگرفتیم، اونم این که تمام این انیمیشن های توی دیتابیس فقط زمانی که اون سیستم ماشین لرنینگ موشن مچینگ تشخیص میده پلی میشن، یعنی پردازش میشن و پلی میشن. برخلاف سیستم لوکوموشن قبلی که استیت ماشین ها بودن، اون سیستم الان داره تبدیل میشه به یه سیستم لگسی، یعنی دیگه داره از دور خارج میشه تقریبا. هنوز هم مزیت‌های خودش رو داره، ولی اون سیستم بدی که داشت این بود که ما باید استیت های مختلفی رو برای انیمیشنمون تعریف میکردیم و خیلی از اوقات اون استیت ها در حالت استندبای بودن، یعنی با تریگر شدن یک متغیر میدیدیم مثلا چند تا استیت در حالت پردازش قرار گرفتن. خب و ترانزیشن بین انیمیشن ها توی حالت استیت ماشین، توی سیستم استیت ماشین خیلی سخت بود. کار کردن با استیت ماشین راحته، اما واقعی در آوردن انیمیشن ها دانش فنی عمیق انیمیشن، سیستم های انیمیشن آنریل انجین رو میخواد و بقیه قضایا. هر کدوم از این دوتا سیستم استیت ماشین یا سیستم موشن مچینگ، معایب و مزایای خودشون رو دارن. اما اگر از من بپرسید بعد از چند سال کار کردن با سیستم لوکوموشن و علل خصوص لوکوموشن کاراکتر تبدیل به یک نوع وسواس فکری شده بود واسه خود من سیستم موشن مچینگ رو ترجیح میدم، به خاطر اینکه کار رو راحت تر کرده، هیچ و خمهای کار خیلی کمتر شده. ولی خب یکی از نقاط ضعفش اینه که ما به یک لایبرری انیمیشن خیلی خیلی زیادی نیازمندیم. خب حالا برگردیم از این فولدر خارج بشیم، بریم توی کانتنت فولدر و فولدر بلوپرینت رو باز میکنیم. فولدر بلوپرینت ما شامل 5 تا بلوپرینته. یکیش انیمیشن بلوپرینت ماست، یکیش کاراکتر بلوپرینت ماست، یکی گیم موده، یکی پلیر کنترلره و یکی دیگهش پری سی ام سی تیکه. حالا این چیه؟ اول از همه بین اینو دربارش صحبت کنیم. پری سی ام سی تیک در واقع کارهایی هستش که در زمان اجرای بازی بر روی نود ایونتیک کاراکتر اصلی ما بود توی ورژن قبلی. الان اینجا ما دیگه روی ایونتیک هیچ چیزی نداریم و به جاش اومدن یه دونه کامپوننت درست کردن و به اسم پری سی ام سی تیک و این در واقع کارهایی که لازم بود روی تیک اجرا بشن رو آوردن روی این کامپوننت و این کامپوننت رو فراخوانی کردن توی بلوپرینت کاراکترمون و به صورت یک ایونت میاد و این اجرا میشه و این بار پردازش رو از روی ایونتیک برداشته. من این دوتا رو هم میبندم، پری سی ام سی تیک رو هم میبندم. خب انیمیشن بلوپرینت رو بعداً دربارش صحبت میکنیم. اول از همه کاراکتر انیمیشن رو دربارش صحبت میکنیم که توی این کاراکتر انیمیشن حالا بعد از ایونت پوزس، بگیم پلی و در واقع فراخوانی هایی که همون اول روی واسه کاراکتر انجام میشه، ما پری سی ام سی تیک رو داریم که الان دربارش صحبت کردیم و بعد اومدن موومنت اینپوت رو تعریف کردن که خب توی اکثر پروژه ها هم به همین صورت داریم. از enhanced input استفاده شده به جای تعریف کردن سنتی کلیدها واسه کنترل کاراکتر. یک کامرا اینپوت داریم، یک کامرا اینپوت برای گیم پد داریم. تمام این اینپوت هایی که تعریف شده واسه ماوس و کیبورد واسه گیم پد هم تعریف شده، یعنی شما با هر گیم پدی وصل بشید به کامپیوترتون، وصلش کنید به کامپیوترتون و آنریل انجین اون رو بشناسه، تمام این کلیدها روی گیم پدتون هم کار میکنه. ایونت واکمون هست که در واقع ما 3 تا گیت اصلی داریم توی حالت موومنتمون. من اگر توی وریبل موومنت رو باز کنم
این متغیر enumeration در واقع گیت های اصلی ما هستن، یعنی حالت های چی اسمشو میشه گذاشت، حالت های راه رفتن، دویدن و سپرینت کردن و اینا. خب بعد تمام این حالت های واک، سپرینت و ران توی این گیت تعریف شدن که حالا در ادامه چشممون حتما بهش میخوره. و چند تا متغیر دیگه که توی ورژن قبلی این متغیرها به صورت بولین بودن برای واک، الان رفتن و توی یک متغیر به اسم character input state تعریف شدن. character input state شامل، حالا من اگر اینو بتونم پیداش کنم که کجا بود، این اصلا همینجاست، اصلا لازم نیست دنبالش بگردیم. character input state رو شما میایید بریکش میکنید و به تمام مقادیری که داخلش هست دسترسی پیدا میکنید. اگر روی این کلیک کنیم، دیفالت کاتگوری رو باز کنیم، میبینیم که wants to sprint, wants to walk, wants to strafe و wants to aim رو برای ما اینجا آورده و این سیستم به حدی کار رو راحت کرده که شما فقط کافیه واسه فعال کردن حالت aim یا حالت استریپ کردن یا walk یا sprint این character input state رو فراخوانی کنید، بریکش کنید و متغیر مربوط به اون حالت رو فعال یا غیر فعالش کنید. اینجا مثلا برای واک اومده گفته که اگر wants to sprintمون فالسه و wants to walkمون هم فالسه، بیا و wants to walk رو فعال کن واسه من و update input state server رو فراخوانی می‌کنه. این update input state server چیه؟ یه خوبی که پروژه گسپ داره اینه که تمام حالت لوکوموشن و تمام این سیستم لوکوموشن به صورت بای دیفالت رپلیکیت شده، یعنی کاملا آماده است برای بازی آنلاین. اما شما از اینجا به بعد هر چی دیگه به این سیستم اضافه میکنید رو خودتون باید رپلیکیت کنید. و این آپدیت اینپوت استیت سرور هم مربوط به رپلیکیشن این پروژه هست. در قسمت بعدی اسپرینت رو داریم. اسپرینت رو تعریف کرده، گفته زمانی که دکمه کلید اسپرینت فشرده شد wants to sprint رو برای من فعال کن و در نهایت هم میاد روی سرور اینپوت استیت ما رو آپدیت میکنه. jump traversal input. jump traversal شامل یک فانکشنه که این فانکشن چیکار میکنه؟ این فانکشن میاد تراورسال رو چک میکنه، ببینه اون آبجکتی که ما داریم بهش میرسیم قابل تراورسال هست یا نه. تراورسال چیه؟ من اگه برگردم دوباره پلی بزنم، تمام این آبجکت هایی که شما میبینید من از روشون والت میکنم اینجوری یا منتل میکنم یا میرم کلایم میکنم اینجا، کل این پروسه رو بهش میگن تراورسال. حالا اون فانکشنی که با هم دیگه دیدیم میاد چک میکنه ببینه این آبجکتی که من دارم بهش نزدیک میشم قابل تراورسال هست یا نه. اوکی، پس این فانکشنی که اینجا هست میاد تراورسال اکشن مربوط به آبجکت رو میاد چک میکنه و اگر قابل تراورسال باشه اون انیمیشن مربوط به تراورسال که توی اون لحظه بهترین انیمیشن هست رو پلی میکنه. اگر هم نباشه که خب هیچی نبوده دیگه. و در نهایت هم میاد و فانکشن جامپ رو برای من اجرا میکنه. یعنی اول چک میکنه ببینه میتونم تراورسال کنم، اگر نمیتونستم تراورسال کنم خب در نهایت هیچ اتفاقی نمیفته و فقط جامپ واسه من اجرا میشه. در ادامه کراچ رو داریم، استریف اینپوت رو داریم. مثلا ببینید برای استریف اینپوت اومده فقط متغیر wants to strafe رو میگه که اگر این wants to strafe ناته، اول اینو میاد نات میکنه، یعنی هر چیزی که هست برعکسش میکنه و بعد دوباره میاد wants to strafe رو true میکنه. aim اینپوت هم به همین صورت راست کلیک براش تعریف شده، فقط اومده متغیر wants to aim رو فعال کرده. و در ادامه هم سواب کامرا استایل داریم. این خط کد، این قسمت از بلاک کد ما چیکار میکنه؟
دوباره میرم و پلی رو میزنم. شما اگر با سکرول وسط موستون عقب جلو کنید 3 تا مود دوربین براش تعریف شده، 3 تا مود کاملا بیسیک. شما میتونید اینا رو بسته به نیاز خودتون تغییرش بدید. یه مدل فار هست، یه مدل بالانس و یه مدل خیلی خیلی کلوز. راست کلیک ایم میکنه، کامera ترانزیشن هم داریم. اگر اسکرول وسط موس رو فشار بدید استریف ما تغییر میکنه، یعنی من دیگه اون حالت استریف قبلی رو ندارم و دوربین به صورت یک فری کامera در میاد. اگر همینطور که دارم میدم دوباره کلید وسط موس رو فشار بدم استریف من برمیگرده و اورینتیشن کامera تبدیل میشه به desired orientation و از این مود شما میتونید واسه حالتهای ایمینگ زمانی که سلاح دستتون گرفتین یا مثلا روی انمی لاک میکنید میتونید استفاده کنید. در این قسمت بیشتر رپلیکیشن انجام شده، ما دربارش زیاد صحبت نمی کنیم، خودتون بعدا میتونید بهش یه نگاهی بندازید. بعد از اون میریم سراغ انیمیشن بلوپرینت. انیمیشن بلوپرینت اگر به تب انیم گراف بیایم، اولین چیزی که نظرمون رو جلب میکنه همون نود موشن مچینگ هست. خب نود موشن مچینگ دقیقاً تمام صحبتایی که اولی ویدیو کردیم کل کار رو میاد نود موشن مچینگ برای ما انجام میده. حالا توی آپدیت جدیدش اومدن و یک حالت اکسپریمنتال هم گذاشتن اینجا که در واقع تلفیقی از استیت ماشین و موشن مچینگ هست. یک جاهایی میاد این دوتا حالت با هم دیگه بلند میشن، تو وی بلندن، ولی واسه یک سری از کاراکترهایی که اپیک خودش در واقع بای دیفالت گذاشته توی این پروژه فقط همین حالت استیت ماشینه که میاد و ران میشه. در ادامه انیم گراف ما در واقع نوت‌های دیگه‌ای داریم، مثلا بلند اسپیسی هستش که اینجا ادیتیو لین رو میاد اضافه میکنه. زمانی که شما دارید میدوید میاد و یک پوز اضافه به کاراکتر شما میده که کاراکتر به سمت جلو یا به سمت چپ یا راست متمایل میشه بدنش و نشون میده مثلا داره میدوه. ایم آفست هست اینجا. بعضی از نوت ها اینجا اکسپریمنتال هستن، مثلا فوت پلیسمنت نود اکسپریمنتال هست. اینجا یک نوتی هم براش گذاشته که داره میگه فوت پلیسمنت نود is experimental و آفست روت بون هم به همین صورت. اما تجربه ثابت کرده که اپیک همیشه توی ورژن های بعدی میاد و این نوت ها رو فاینالایز میکنه، از حالت بتا خارج میشن و به عنوان یک نود پروداکشن ردی میشه توی پروژه ازش استفاده کرد. مثلا پوز هیستوری یکی از نوت هایی بود که توی ورژن های قبلی یک نود اکسپریمنتال بود، ولی توی ورژن جدید ما دیگه اینو اکسپریمنتال نمیبینیم و یک نود کاملا از فاز بتا خارج شده و یک نود پروداکشن ردی محسوب میشه. انیم گراف به همین اندازه که ساده میبینینش زیر هر کدوم از این نودها لایه های دیگه‌ای هستش که یک سری مجموعه کد خیلی خیلی زیادی دارن ران میشن تا در نهایت ما این سیستم انیمیشن رو داشته باشیم. ایونت گرافمون هم که فراخوانی در واقع رفرنس ها هست و فعالسازی حالا یه سری فانکشن هایی که واسه حرکت کاراکتر و واسه تریگر کردن انیمیشن همون لازمه. حالا این یه توضیح بود در رابطه با سیستم گیم انیمیشن سامپل پراجکت. گیم انیمیشن سامپل پراجکت چرا خیلی خوبه از نظر من؟ به خاطر اول از همه به خاطر سیستم موشن مچینگ. موشن مچینگ واقعا یک شاهکاره و توی ویدیو سعی کردم که روش تمرکز کنم و بیشتر توضیح بدمش. موشن مچینگ یه سیستم پیشرفته انیمیشنه که همونطور که گفتم با استفاده از دیتابیس انیمیشن و مقایسه به صورت ریل تایم بهترین پوز ممکن رو در هر فریم انتخاب میکنه و اونو پلی میکنه.
یکی دیگه از نقاط قوت گیم سامپل پراجکت سیستم در واقع انیمیشنش و موشن وارپینگ هست. یعنی موشن وارپینگ که توی ورژن های قبلی یک در واقع پلاگین اکسپریمنتال بود، الان تبدیل شده به یک پلاگین کامل و حالا توی این سیستم گیم سامپل پراجکت از حالت پلاگین در اومده و داره به عنوان یک کامپوننت استفاده میشه که توی سی نوشته شده. کاری که موشن وارپینگ میکنه، مثلا واسه همین انیمیشن والتی که ما اینجا دیدیم، فرض کنید که برای انیمیشن برای یک دیوار 1 متری ضبط شده، اما توی مثلا گیم شما نمیتونید دقیقاً حساب کنید که اون 1 متر آبجکتی که دارید 1 متر یا 1.2 یا حالا هرچی. با موشن وارپینگ انیمیشن ما اسکیل میشه، روتبون یه جورایی کش میاد و پوز نهایی دقیقاً روی لبه دیوار قرار میگیره. خب حالا این یه توضیح خیلی آماتور و ساده موشن وارپینگ بود. در نتیجه اینه که انیمیشن ما کاملا ریوزبل میشه، یعنی ما میتونیم چندین و چند باره این انیمیشن رو برای آبجکت های مختلف استفاده کنیم و محدود به یک نقطه یا فاصله خاص نمیشه. یکی دیگه از نقاط قوت پروژه گیم سامپل پراجکت اینه که برای تیم های ایندی و ایندی دیولپرها بسیار مناسبه. به چند دلیل. به این دلیل که نیازی نیست ما از صفر سیستم لوکوموشنمون رو بنویسیم و کلی آزمون و خطا بکنیم، چون واقعا پروسه طاقت فرسا و سختیه. دوم این که نیازی نیست برای هر تعاملی با محیط 10 تا انیمیشن ضبط کنیم، دنبال انیماتور مثلا کی فریم بگردیم و برامون یه حالتی رو بیاد و مثلا پلی کنه، چون بعضی اوقات انیمیشن هایی که توی موشن مچینگ پلی میشن از بلند شدن یک دو انیمیشن با همدیگه ساخته شدن. یعنی خود سیستم تشخیص میده که این فریم، این لحظه از انیمیشن 2 تا فریم داره، این 2 تا فریم رو با همدیگه مرج میکنه، بلندشون میکنه و بعد پلیشون میکنه. میتونی کل سیستم لوکوموشنت رو با یک کد تمیز ستاپ کنی اگر از این پروژه گسپ استفاده کنی و مستقیم وارد پروژه خودت کنی. و مهمتر از همه این که یک مرجع واقعی برای درک معماری انیمیشن توی آنریل انجین 5. چیزایی که خیلی بهتر بهش اضافه بشه اینه که سیستم مبارزه بهش اضافه بشه. حالا مثلا من سیستم مبارزه خودم رو ساختم روی همین گیم انیمیشن سامپل پراجکت. شما گیم سامپل انیمیشن پراجکت انقدر قویه که شما میتونید در نهایت یه همچین چیزی واسه خودتون بسازید. و من از یک پلاگین کد استفاده کردم، بقیه مودیفیکیشن ها و کد ریفکتور ها رو خودم انجام دادم و حالا در ویدیوهای آینده بهتون یاد میدم که چطور روی هر سطحی غیر از این که بخواد سطحهای دیفالت خود پروژه باشه یا نباشه، شما بتونید تراورسال انجام بدید با هر ارتفاعی. و به همین صورت همونطور که دیدید کل این پروسه روی گیم سامپل انیمیشن پراجکت پیاده شده بود، به خاطر اینکه این سامپل پراجکت بسیار کارآمده، بسیار انعطاف پذیر، خیلی کار کردن باش راحته. AI نداره متاسفانه، یا شما رفتار دشمن یا حالا مثلا یه AI بیهیویری نداری توی این سیستم که احتمالاً شاید بعدها اضافه بشه بهش. سیستم گیم پلی نداره، اینونتوری نداره، شلیک یا استفاده از سلاح مختلف نداره، خیلی چیزا رو نداره که خب یه قسمتی از لذت کار اینه که خودمون اینا رو بهش اضافه کنیم دیگه. خلاصه نتیجه گیری این که اگر یک ایندی هستی، اگر یک دیولپر مستقل هستی و دنبال پروژه‌ای میگردی که هم آموزشی باشه، هم بتونی توی تمام پروژه‌هات به عنوان بیس کارت ازش استفاده کنی
و همین که استیبل باشه و مهمتر از همه بهینه باشه و رپلیکیت باشه. از نظر من هیچ پروژه‌ای بهتر از پروژه گیم سمپل پراجکت نیست در حال حاضر. چرا؟ چون اول از همه نزدیک به 1000 تا انیمیشن ریالیستیک برای ما گذاشته اینجا که ما چه تو این پروژه چه هر پروژه دیگه که بخوایم میتونیم ازشون استفاده کنیم. مودهای حرکتی کاملا متفاوت داره. ترانزیشن بین انیمیشن ها بسیار واقعی و واقع‌گرایانه در آورده شده و شما حداقل از بابت سیستم لوکوموشنتون هیچ مشکلی نخواهید داشت. گسپ میتونه یک پایه خیلی خیلی محکم واسه شروع یا گسترش بازیتون باشه. خلاصه ویدیو یه مقداری طولانی شد، اما ازش نترسید، حتما بازش کنید، با کدش بازی کنید و سعی کنید که سیستم گیم پلی خودتون رو بر مبنای همچین پروژه های آماده‌ای بسازید، به خاطر اینکه اینجور پروژه ها از چند لایه در واقع کوالیتی کنترل رد شدن، هم از لحاظ عملکرد، هم از لحاظ بهینه بودن، هم از لحاظ کرش نکردن و مهمتر از همه از همین سیستم موشن مچینگی که ما توی گسپ داریم میبینیم و از انیمیشن هایی که ما اینجا داریم میبینیم توی بازی فورتنایت همین الان داره استفاده میشه. یعنی یک بازی سنگین و حجیمی مثل فورتنایت با اون حجم از پردازش داره از همین سیستم استفاده میکنه و هیچ مشکلی هم براش پیش نیومده. در ویدیوهای آینده من تصمیم دارم که یک سری ویدیو و یک پروژه بازی بر مبنای همین گسپ آپلود کنم. اگر نظری یا پیشنهادی در رابطه با ویدیوهای آینده یا این ویدیو یا این سبک ویدیوها دارید، حتما توی کامنت بپرسید. خیلی خوشحال میشم نظرتون رو ببینم، حتما جواب میدم. من هیچ کامنتی رو بدون جواب نمیذارم. توی گروه تلگرام عضو بشید و بیاید با هم دیگه صحبت کنیم، با هم دیگه گفتگو کنیم، ببینیم که چه کمکی میتونیم از هم دیگه، در واقع چه مشکلی میتونیم از هم دیگه حل کنیم یا چه گره‌ای رو میتونیم باز کنیم. و همین دیگه، خیلی ممنون که تا اینجا همراه بودید. توی ویدیوهای بعدی میبینمتون.